توی این مسئله 3 تا شافت داریم که گفته قطر همه این شافت ها 3/4 اینچ هست و این شافت ها توسط 3 تا چرخنده به هم متصل هستن. میگه اگر مدول برشی این شافت ها 11.2 ضرب در 10 به توان 6 باشه، میزان پیچش زاویه آ و ای رو محاسبه کنید. خب برای اینکه میزان پیچش زاویه آ و ای رو محاسبه کنیم، ابتدا فرض میکنیم این چرخنده ها همه ساکن هستن، هیچ تکونی نمیخورن. خب اگر تکون نخورن، من میتونم تی آ رو فی آ رو نسبت به بی بسنجم، چون بی ثابت هست، از رابطه تی ال به جی جی. پس فی برابر با تی ال به جی جی هست. خب مقدار گشتاور رو داریم توی شافت آ 100 پوند اینچ، این 100 ضرب در طولش که 4 فوته، 4 ضرب در 12 برای اینکه تبدیل به اینچ بشه، تقسیم بر جی رو داریم 11.2 ضرب در 10 به توان 6. جی میله هم 1/32 پی قطر به توان 4، 3/4 به توان 4. خب 3 به توان 4 رو پایین می نویسم، 4 به توان 4 رو بالا می نویسم. خب میتونیم این زاویه رو حساب کنیم. 100 ضرب در 4 ضرب در 12 ضرب در 32 ضرب در 4 به توان 4 تقسیم بر 11.2 10 به توان 6 ضرب در 3.14 ضرب در 3 به توان 4 می شود ممیز 0.138 رادیان. خب این زاویه فی نسبت به آ. حالا زاویه ای رو نسبت به F بسنجیم، یعنی فرض میکنیم F ثابت باشه. خب گشتاور رو داریم 200، طول رو داریم همون 4 فوت، 4 ضرب در 12، جی رو داریم 11.2 10 به توان 6 تقسیم بر 1/32 پی قطرمون هم که فرقی نکرده، 4 به توان 4. خب تفاوت پایین و بالا فقط توی این 200 هست، یعنی مقدار رادیان بالایی رو ضرب در 2 اگر بکنیم پایین به دست میاد، میشه ممیز 0.276 رادیان. خب این هم مال فی نسبت به ای. حالا بریم سراغ قسمت چرخدنده ها. توی قسمت چرخدنده ها به خاطر اینکه چرخدنده F و B میان و چرخدنده C رو میچرخونن و پشت چرخدنده C یه شافت هست، چرخدنده C هم دوران میکنه و وقتی چرخدنده C دوران بکنه، چرخدنده های B و F رو هم با خودش میچرخونه. پس من برم فی C رو حساب کنم ابتدا، ببینم فی C یعنی خود چرخدنده C چقدر دوران میکنه. فی C رو اگر بخوایم حساب کنیم، خب لازمه که گشتاوری که به شافت CD متصل میشه یا وارد میشه رو به دستش بیاریم. این گشتاور برابر هست با 200 که توی میله EF هست، منتهاش میله EF توسط دو تا چرخدنده F و C به میله CD متصل شده که نسبت شعاع اینها 6/2 هست. پس یعنی گشتاور توی چرخدنده C 6/2 یا 3 برابر خواهد بود. پس ما برای چرخدنده C یه دونه 200 ضرب در 3 گشتاور توی چرخدنده C خواهیم داشت که چرخدنده C رو میپیچونه. از طرف دیگه چرخدنده B هم چرخدنده C رو میپیچونه، منتهاش به چه مقداری؟ به مقدار 100 ضرب در نسبت شعاعهاشون 6/1.5. 6/1.5 میشود 4. پس 100 ضرب در 4 هم چرخدنده B چرخدنده C رو باعث چرخشش میشه. پس 100 ضرب در 4 و 3 ضرب در 200 جمعش میشود 400 و 600 میشه 1000. پس چرخدنده C با گشتاور 1000 پوند اینچ دوران میکنه. خب پس گشتاور 1000 رو داریم برای چرخدنده C، ضرب در طولش که 3 فوت هست، 3 ضرب در 12 تقسیم بر مدول برشی 11.2 10 به توان 6 ضرب در 1/32 پی قطرش به توان 4، 3 به توان 4 صورت هم 4 به توان 4. خب میتونیم مقدار رو حساب کنیم. 1000 ضرب در 3 ضرب در 12 ضرب در 32 ضرب در 4 به توان 4 تقسیم بر 11.2 10 به توان 6 ضرب در 3.14 ضرب در
3 به توان 4. مقدار این زاویه میشه ممیز 103 ممیز 1035 رادیان. خب این میزان دوران چرخدنده C هست. اما وقتی چرخدنده C میچرخه یا میپیچه باعث میشه که چرخدنده های B و F چون کوچکتر هستن بیشتر بپیچن. پس حواسمون بایستی به این نکته باشه. خب میام فی A رو حساب میکنم. فی A میشود مقدار دوران A به خاطر اینکه B ثابت باشه، یعنی ممیز 0 138 ممیز 0 138 به اضافه، خب دوران C بوده ممیز 10 35 ضرب در خب نسبت دندونه هاشون یا شعاعهاشون 4 برابر هست، پس 4 برابر چرخدنده B به خاطر چرخدنده C میپیچه. خب این 4 باعث میشه که شافت A سرش هم دوران پیدا بکنه. پس میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. ممیز 0 138 به اضافه ممیز 10 35 ضرب در 4 میشود ممیز 4275 رادیان و خب میتونیم این رو به درجه هم تبدیلش کنیم. اگر ضرب در 180 تقسیم بر پی بکنیم میشود تقریبا 24.5 درجه. این زاویه پیچش A. برای زاویه پیچش E به همین ترتیب عمل میکنیم. یه زاویه ممیز 0 276 داره به اضافه ممیز 10 35 ضرب در نسبت شعاعهاشون 6 به 2 هست، یعنی ضرب در 3 بایستی بشه. خب این مقدار حساب کنیم. ممیز 0 276 به اضافه ممیز 10 35 ضرب در 3 می شود ممیز 33 81 رادیان و خب میتونیم این رو به درجه هم تبدیلش بکنیم. اگر به درجه تبدیل بکنیم می شود تقریبا 19.4 درجه. میزان پیچش زاویه A و میزان زاویه پیچش A و E رو به دست آوردیم.